تردید مسئله آقای ابراهیم رئیسی در ایران داره شکلش عوض میشه آقای مصداقی، یعنی از ایشون یه چهره دیگه میسازن. شاید موقعی که فرستادن آستان قدس فرستادن که بره کنار پولا باشه و کنار امام رضا باشه، ولی حالا از این چهره میسازن که قرار است رئیس جمهور بشه. با تمام بیرون آمدن اون نوار آخری که از کار آقای منتظری بود و تمام تنش‌هایی هم که در اون زمان ایجاد شد، به نظر میاد که اصلا جامعه دچار یک کرختی شده که این رو الان اینا به اجماع جمنا به این رسیده که ایشون رو بیاره. بله ببینید، در هر صورت این به نوعی تلاش نهاد حاکمیت هست، در واقع نهاد قدرته که میخواد این رو به صحنه بیاره و در هر صورت برنامه‌ای دارن در طول هفته‌های گذشته، به خصوص در شهرهای مختلف کمپینی رو داشتن. دفاتر آستان قدس در شهرهای مختلف باز شده، حتی در استانهایی که آستان قدس هیچ مال و اموالی در اونجا نداره و هیچ در واقع حضوری قبلا نداشته، اونجا دفاتر آستان قدس باز شده که همون در واقع دفاتر خود رئیسی هستن و اون مشقی است که رئیسی داره میکنه برای ریاست جمهوری و همچنین برای رهبری. میدونید که از مهر ماه سال گذشته، یعنی درست از 6 ماه پیش، درس خارج او هم شروع شده، یعنی او در مشهد درس خارج آغاز کرده و داره میده و دقیقا همون راهی رو که خامنه ای یک آخوند دونپایه بعد از رسیدن به رهبری پی کرد، این از قبلش داره آماده سازی میکنه برای اینکه اگر چنانچه به اون مرحله رسید یا امکانش بود، در صورت سابقه ای داشته باشه به اینکه مثلا بگن ایشون مثلا 1 سال 2 سال 3 سال داره درس خارج هم میده. برای بینندگانی که نمیدونن درس خارج چیه، حالا ممکن است که ما یه ذره مدرسه اسلامی رفته باشیم در جوانیمون بدونیم، من خودم رو میگم، ولی خواهش کنم بفرمایید این داستان درس خارج چی هستش برای اینا؟ والا در واقع اینا خب میدونید در اون بحث علوم، در واقع اون پایه حوزه علمیه رو میگن دروس سطحه و مقدمات سطحه، بعدش میرن دوره خارج، به قول خودشون فوق لیسانس و دکترا میگیرن، یه مجتهد میشن میان بیرون. ولی اینو من بگم خدمتتون، رئیسی اساسا لباس روحانیت به تن نداشت، یعنی از سال در واقع تو تمام دوران زندان، تمام دورانی که ما با او بودیم در اوین، در گوهردشت، در هیئت مرگ، قبلش، بعدش، بچه‌هایی که او رو در دادستانی کرج می‌دیدن، چون من با متعیر کرج هم بند بودم، هم سلول بودم، هیچگاه او رو با لباس ندیدن، او هیچگاه با لباس نبود، درست مثل شیخ محمد مقیسه ناصریان، او هم با لباس نبود. حتی شما تصاویر پور محمدی رو دیدید، او هم بدون لباس بود، حتی محسنی اژه‌ای هم بدون لباس بود، اینا همه بازجو بودن، شکنجه‌گر بودن، قاتل بودن و لباس روحانیت نداشتن. در طول این سالها، به خصوص از زمانی که اینا همشون وارد در واقع جامعه روحانیت مبارز شدن و تلاش کردن هم بافت اونجا رو تغییر بدن و هم قدرت رو در اونجا در یک نهاد مذهبی هم به دست بگیرن، اینا همه لباس تن کردن. حالا این بابا که دیگه زرنگتر بود، خود رئیسی و سال 70 در کلاس‌های درس خامنه‌ای که در واقع یه سکوی پرش بود برای رسیدن به رهبری، ازش در واقع اونجا شرکت کرد و خب همین هم باعث شده که چشم و چراغ خامنه‌ای باشه. جناب مصداقی، یه پرسش اساسی در اینجا مطرحه که درسته که اینا برای نهاد قدرت دنباله همچین آدمی هستن و میارن و این مسئله، ولی برای حفظ قدرت از فردی که با این پرونده دهه 60 همراهش هست، این سو آن سو نریم، همین برهه دهه 60 که همراه این آدم هست، چگونه میتونن در برابر کسی که حالا ما نمیخوایم بگیم آقای روحانی هم خودش رئیس شورای امنیت بوده و خودش هم امنیت، ولی از نظر ظاهری چگونه میخواد در برابر این آدم در دوران انتخابات ریاست جمهوری خودش رو نشون بده؟ یعنی با یک باری روبرو هست که این بار گرفتاری آور هست. بله خب شما نگاه کنید، مگر وزیر دادگستری روحانی کیه؟ خب پور محمدیه، او هم در کنار همیشون در کشتار سال 67 شرکت داشته و بعد از افشای نوار صوتی
شما که دیدار اینها با آیت الله منتظری بوده، ببینید به راحتی اومد گفت من اصلا شبا راحت میخوام، یه شب هم نشده ناراحت بخوام. ببینید کسی که دست در خون داره، در کشتار داره، در قتل عام داره، او هم میاد همین رو میگه. و یا مثلا شما نکنید مشاور، مگر آقای مشاور امور ملیت هاش کیه؟ آقای علی یونسیه. ایشون با ایشون حاکم شهر دهه 60 بود، حاکم شهر اوین بود، بعد در واقع حاکم شهر پرونده توده ای ها بود، بعد داستان بود، بعد داستانی ارتش بود. در هر صورت شما اگر نگاه کنید این نظام و این سیستم رو، اینا بر اساس جنایت شکل گرفته، بر اساس قتل و کشتار شکل گرفته. و البته خب رئیسی بدنامتره، چون میخواد رئیس جمهور بشه، چون میخواد در واقع سکان هدایت قوه مجریه رو در دست داشته باشه. و میبینید با اون سوابقی که خب اینجا هم اومد در همون ابتدای برنامه و تمام مواردی که راجب مشاغل او بود کاملا درست بود. اینا همه مشاغلی بود که آقای رئیسی طی کرده. فقط خب فقط یه موردش بود، اونم آمار قتل عام شدگان سال 67 بود. درسته. که به نظر اونا جعلیات فرقه رجوی است که سعی میکنن بزرگنمایی کنن و به نظر من جفا به حقیقت و اون داستان که ملاحظه کردیم. برای من برای همین اشاره کردم، برای اینکه من و شما بارها گفتگو کردیم رو میزان کشتار 67 و حالا در تابستان 67 میدونیم چقدر نزدیک به عدد بودیم، ولی یک بار این عددهای 30,000 تایی به نظر من هم آوردنش در یک موضوع در واقع کل موضوع رو میتونه خط بکشه. خوب است که شما اشاره فرمودید که تمام اون مشاغل کشتارگری رو داشته ایشون بجز اون یک مورد 30,000 تا. حالا جای پرسش داره آمار غیر واقعی است که خب اونها به خاطر مطامع و منافع سیاسی که حس میکنن به حقیقت جفا میکنن و این خب یکی از شیوه های اونهاست، دروغ پردازی و غلو و بیان موارد غیر واقعی. خب جناب مصداقی، در مورد آقای موقعی که اومدن خواستن یکی از این دورانی شده ریاست جمهوری رو وقتی میخوان بیارن، افراد رو در جامعه یک شرایطی رو ایجاد میکنن، دوباره به نظر میاد که آزادی فراوان شده، همه میرن موی سر خانوما میتونه عقب باشه، به دست اونا هم پوستر خوش چهره ایشون رو میدن، خوش چهره اوشون رو میدن، آدما همه عوض شده است. در مورد ایشون آیا میتونن واقعا همچین کاری بکنن با این پرونده ای که داره؟ چی میخوام بگم؟ میخوام بگم این جلاد خوشتیپ به حالا مورد احترام دختر خانوما هم هست. اتفاقا ایشون در ارتباط با حجاب موضع گیری کرده بودن و در واقع اتفاقا بر علیه حجاب منظورم و اینکه یک مسلمات است و بعد مجازات های گوناگونی رو مطرح کرده بودن. میدونید در زمانی هم که ایشون در داستانی انقلاب اسلامی مرکز بودن، اون احکام شداد و غلاظ علیه بیهجابان رو اجرا میکردن، فرمان فرامین دستگیری رو. ولی ببینید رژیم جمهوری اسلامی که در واقع آبرو حیثیت نداره، مگه عکس خامنه ای رو بالا نمی بردن؟ همون زنها، همون آدمها، همونایی که بدحجاب بودن، نه شل حجاب بلکه بدحجاب، همونایی که حتی تو منابر و نماز جمعه ها میگن عامل زلزلن، عامل سیلن. ولی خب این همونا میان مثلا میان رئیسی بیان، نمیدونم جانم فدای رهبر، از اینا میگیرن بالا سرشون و اینها. خب میدونید اینها در واقع کسانی هستن که بخشی از اونها البته خب کسانی هستن که مورد ظلم قرار میگیرن، مورد استثمار جنسی قرار میگیرن، لابد مالیاتش هم اینا میگیرن و از اون طرف هم خب ببینید در روزهای خاصی هم بخشی از اونها رو که خودشون قربانیان این نظام هستن رو به صحنه میارن و از اونها استفاده میکنن. دستگاه اطلاعاتی و امنیتی از این زنان زیاد داره، حتی برای قربانی کردن افراد از اونها استفاده میکنن، حتی برای درگیری های درون جناحی خودشون. میدونید این روحانیون، خیلی از این صاحب منصبان چه قضایی چه اجرایی، اینا تماما دچار انواع و اقسام فسادهای جنسی هستند و از این طریق اینها رو به استخدام در میارن و از اونها هم استفاده میکنن و به قول معروف براشون پاپوش درست میکنن. البته منظور نظرم حالا این عکس نبود، چون بالاخره این ممکنه که در خب پیست اسکی برید تو خیابون، برید هر کی رو میبینید برید بغلش وایسید عکس بگیرید، ولی اونایی که مشخصن و
رئیسی بیا، رئیسی برو، نمیدونم جانم فدای رهبر، یک پلاکاردی با عکس و با هیبت خاص و ویژه‌ای در دست میگیرن، اونها مطمئنن نمیتونن عناصر سالمی باشن. درسته نه این و البته اینو بگم خدمتون، اون سالم که عرض میکنم نه اینکه به خاطر اون کاری که انجام میدن، چون از نظر من در سال هر کسی میتونه انتخابی برای نوع زندگیش داشته باشه، اما سالم نبودن و به رئیسی بیا منظور تو این هستش که کسی رو بیان وادار به یه کاری میکنن یا اجاره میکنن برای این کار با پرداخت یا با اجبار یا با هر شکلی، یعنی از این لحاظ ناسالمی رو داریم بیان میکنیم. ببینید بله، یا ببینید مثلا چه مثلا من نمیخوام بگم که چون مثلا یک نفر میگم ناسالمه یا فاسده به خاطر که مثلا روسریش عقبه یا مثلا کار خاصی رو انجام میده، نه میفهمم، منظورم بالا آوردن نام رئیسی یک جنایتکار بدترین فساده. نمیدونم حمایت از خامنه ای یا گفتن جانم فدای رهبر بالاترین فساده. شما هر فسادی بکنید از نظر من هیچ اشکالی نداره، اون چی که مطرح میشه به عنوان فساد، اما خون بالاترین جنایته، خون بالاترین فساده، دست داشتن در خون، دست داشتن در جنایت بالاترین فساده که از نظر من اینها همگی عناصر فاسدی هستن. بله تصویرش الان گذاشتن این رئیسی بیار. خب جناب مصداقی، چرا این اصولگرایان و تمام این تندروهایی که در دستشون انواع مختلف آدم‌ها رو از محسن رضایی دارن تا جلیلی تا زاکانی تا این یک باره به اینجا میرسن که باید این آورد، این آیا یه نوع سقوط آزاده؟ یعنی اگه بیاد برنده بشه که خیلی بردیم، برنده نشه هم که خب اتفاق نیمده، قرار بوده روحانی بشه، روحانی هم انتخاب میشه. بله ببینید راستش رئیسی مشق رهبری میکنه، خیلی مشخصه، درس خارج فقه رو برای رهبری شروع کرده، این تحرکاتی که داره برای رهبریه، ولی که شرکت در انتخابات و شکست احتمالی در واقع پروژه رهبری رو زیر سوال میبره. اگر من جای او بودم و مطمئن نبودم وارد نمیشدم، اگر من جای او بودم خودم رو در واقع به محک آرا یا نظر مردم نمیگذاشتم، من توی یک رقابت انتخاباتی شرکت نمیکردم. چون ببینید ایشون میتونست آستان قدس باشه، بعد در روزش مثلا مجلس خبرگان رهبری بیان بگن که آقا مثلا ایشون رو ما میخوایم بکنیم رهبر یا ایشون دارای صلاحیتی. خب این امکان پذیر با زور سپاه و نمیدونم با جفسازی هایی که از قبل میکنن و یا هدایتی که میکنن، ولی شما تصورشو بکنید یک نفر در انتخابات ریاست جمهوری ببازه، بعد بخوام بیان بگن ایشون رهبره و بر دلها میخواد حکومت کنه، نمیدونم رهبر مسلمین جهانه، اون وقت تو یه رأی رئیس جمهوری رأی نیامده از مردم. این که خب چرا اون اومده، راستش من هنوز هم به نتیجه نمیرسم، خودم حیرانم. حیران نه به خاطر اینکه نمیتونم اوضاع رو تحلیل کنم، از حماقتی که کردن از یک طرف، و از طرف دیگه تصور اینو میکنم خب اون چی که من فکر میکنم لابد اینا فکر کردن، لابد اینقدر دیگه دوراندیشی دارن که بدونن اگه اینجا شکست میخوره پروژه رهبری امکان داره بسوزه و میسوزه. بنابراین این احتمال رو میدم که به او تضمین هایی داده شده. البته بگم اگر تضمینی داده شده به معنای این نیست که در عمل میتونن اون رو اجرا کنن، چون دنیا که همیشه بر وفق مراد ما نمیچرخه، یک دنیای بیرون از ذهن ما هست که اون عمل میکنه. ببینید حتی شما قدرتمندترین افراد هم که باشید لزوماً نمیتونید ارادتون رو تحمیل کنید. اگر این گونه بود دنیا بر اساس تمایلات امریکا پیش میرفت، دنیا بر اساس تمایلات روسیه پیش میرفت یا دیگر قدرت ها، اگر بر اساس تمایلات ما بود حتما الان سلسله هخامنشی در دنیا حاکم بود یا نمیدونم امپراتوری انگلستان بود، نه اینکه بدون دنباله که مبادا نمیدونم اسکاتلند ازش جدا بشه. پس بنابراین یه دنیای خارج از ذهن ما وجود داره که عمل میکنه و همیشه ما نمیتونیم ارادمون رو تحمیل کنیم. توی رابطه هم هست، اما به نظر من رئیسی چنانچه در انتخابات بماند و چنانچه بخواد در این رقابت بمانه، حتما یه تضمینایی بهش دادن یا یه قول و قرارایی دادن، یا او تصور میکنه چه بسا مثلا
تو مراحل دیگه حوادثی پیش بیاد، نمیدونم روحانی رد صلاحیت بشه یا هر چیز دیگه، ولی چنانچه این اتفاق نیفته و این رقابت باشه، من تصورم اینه که به طور معمول بایستی او این شکست رو براش پیش بینی بکنیم. یعنی به نظر من به صورت طبیعی روحانی انتخاب خواهد شد، مگر اینکه حوادث غیر طبیعی پیش بیاد. اما چرا او رو؟ ببینید، به خاطر اینکه احتمالاً این گونه است که روی او وحدت بیشتری صورت میگیره، چون افراد دیگر اگر نگاه کنید هیچ کدومشون در قد و قواره داستان نیستن که بتونن جمع بکنن جناح به اصطلاح اصولگرا رو. شما ببینید یادم مثل زاکانی، خب یه آدمی که حتی تو مجلس رأی نیورده، مجلس تهران رأی نیورده، خب این بخواد بیاله بشه رئیس جمهور درست یک سال بعد، ببینید این نیست که مثلا 10 سال قبل اتفاق افتاده، هیچ در واقع هیچ حرکتی هم از زاکانی شما ندیدید، یعنی مثلا میگه فلان اقدامو کرده که حالا دچار مقدارای مقبولیت شد. خب از اون طرف شما بیایید بقیه رو هم کاندیداهایی که دارن رو ببینید. جلیلی آیا میتونه؟ جلیلی دفعه قبل شکست خورده و همه توشه‌ای که داره عدم موفقیتش در مذاکرات هسته‌ایه. خب چیزی که این دفعه دیدن میشه به توافق رسید، خب یعنی چند سال نتونسته، بعد بخواد چجوری بعد بشه رئیس جمهور، با کدوم کار اجرایی، با کدوم سابقه، خب این نمیتونه. اونهای دیگر رو هم که بریم نگاه کنید، هر کدومشون که مطرح، مثلا زرقامی رادیو تلویزیون رو درسته داره کنه یا مردم ازش راضی بودن که حالا بخواد بیاد، یا در واقع مثلا حالا قالیباف چند دفعه دیگه باید بیاد، رضایی چند بار دیگه باید بیاد شکست بخوره. پس اینا دنبال یه چهره باید باشن که بتونه به نوعی درون خودشون از وحدت نظر نسبی برخوردار. الان میدونه، ولی امروز با همه سازوکارهایی که اینا یا تمهیداتی که از قبل پیش بینی کرده بودن، با اینها رئیسی واده گفته اصلا من نه این تمهیدات رو قبول دارم نه نماینده اونها هستم، مستقلم. برای همین هم شما ملاحظه میکنید که از اون بر زرقامی واده نوشته به جمعنا که آقا یک در واقع یه نفر دیگر انتخاب کنید، این بابا میگه من کاندید شما نیستم. ببینید از الان معلومه این از هم پاشیدگی، از الان معلومه که اینا نمیتونن وحدت بکنن. و باز خدمتتون عرض کنم این سردرگمی نظام، من این سردرگمی رو تو خود خامنه ای میبینم. ببینید، و به خاطر همین نظام سردرگمه. خامنه ای الان نتونسته افراد مجمع تشخیص مصلحت نظام رو انتخاب کنه. مجمع تشخیص مصلحت نظام میبایستی افرادش دورشون تموم شده در اسفند ماه و الان ما در فروردینیم، یعنی یک ماه گذشته مجمع تشخیص مصلحت نظام غیر قانونی است، در وقت اضافه کار کرده، در وقت اضافه کار میکنه. بله، و باید اینو توجه داشته باشین که رئیسش هم موقته. چرا؟ این نشون میده که خامنه ای مشکل داره. ببینید قبلا کارش ساده بود، رفسنجانی در مجمع تشخیص مصلحت نظام بود، باید تحملش میکرد و او رئیس بود. کسانی که میخواست انتخاب کنه کار راحتی بود، برای اینکه باید کسانی رو انتخاب میکرد که در مقابل رفسنجانی باشن، افراد رو میسنجید نزدیکی و دوریشون رو به رفسنجانی و بعد آرایش نیرو میداد. کسانی که به رفسنجانی نزدیک بودن رو حذف میکرد، کسانی که ازش دور بودن رو وارد میکرد و بعد یکی چند تا اصلاح طلب بی بخار هم میذاش اونجا. این بنابراین این میشه ترکیب مجمع، ولی امروز نمیتونه. چرا؟ چون بعد از اینکه رفسنجانی برداشته شده نمیدونه نقطه تعادل رو کجا بزنه، نمیدونه این افرادی که قراره تو مجمع تشخیص مصلحت نظام بنشینن در واقع میبایستی دارای چه ویژگی هایی باشن، چون هنوز درگیری های درون خودشون هم وجود داره. برای همین جمعنا میبینید نمیتونست انتخاب بکنه کیا رو کاندید کنه، 15 تا اول کاندید بود بعد کردن 5، و این صفبندی ها هست و این درگیری ها هست، پس سخته. رئیسش هم نمیدونه کی بکنه، برای همین هم سر رئیس جمهوری مونده. ببینید خامنه ای در چند سال گذشته میخواد مسئله رهبری رو هم حل و فصل کنه. اول ببینید کاندیداها رو ملاحظه کنید. اول اومد روش هاشمی شاهرودی،
هاشمی شاهرودی رو همین حساب بود، گذاشتش بالای هیئتی که قرار بود دعوا بین رؤسای قوا رو حل کنه. خب رئیس مجمع تشکیل مصلحت نظام برای همین بود، اصلا خود مجمع برای همین درست شده، برای رفع اختلافات. خمینی اصلا برای چی اینو تأسیس کرد؟ بعد چرا تو قانون اساسی اومد؟ یه هیئت غیر قانونی درست کرد از بالا و رئیسش گذاشت هاشمی شاهرودی. منتها احتمالاً تو درگیری‌هایی که داشتن هاشمی شاهرودی به قول من یخش نگرفت یا دچار مشکلاتی بودن. برای همین ببینید در حالی که همه فکر می‌کردن، حتی خارجی‌ها فکر می‌کردن که هاشمی شاهرودی رئیس مجمع تشخیص مصلحت نظام میشه بعد از درگذشت مهدوی کنی، می‌بینید تو آخرین لحظه این اتفاق نمی‌افته و بعد کاندیداهای دیگه‌ای رو مطرح می‌کنن و یزدی میشه رئیس مجمع تشخیص مصلحت نظام و در واقع این شانس از او روی برمی‌تونه. خب این یه جاست. بعد از حتی ملاحظه می‌کنید انتخابات جدید خبرگان باز فکر می‌کنن که او میشه، ولی این بار دوباره جنتی رو میارن وسط. چرا؟ چون ریاست او بر مجمع تشخیص مصلحت نظام میتونست جاپایی باشه برای، یا عذر میخوام، مجمع تشخیص مصلحت گفتم، مجلس خبرگان رهبری، میتونست جای رای باشه برای رسیدن به رهبری آینده. رهبری آینده. خب بعد پشت سرش ملاحظه میکنید یه آدمی مثل لاریجانی مطرح میشه. صادق لاریجانی. لاریجانی رو میذاره به جای مهدوی کنی در جامعه الامام صادق. یعنی به نوعی میخواد بازی کنه، قدرت فقط یه جا نباشه، هنوز با مهره‌ها بازی میکنه. میتونست هاشمی شاهرودی رو بذاره ولی نذاشت، صادق لاریجانی رو گذاشت در واقع به جای مهدوی کنی، یعنی شیخ المجتهدین در تهران معنا داشت. خب از اون طرف باز ملاحظه میکنی او هم یخش نگرفته، چون هم سید نیست و هم درگیری‌هایی که در درون نظام هست. خب اون طرف حالا رئیسیه. ببینید رئیسی رو میبره آستان قدس، اما به رئیسی حوزه علمیه مشهد رو نمیده، میده به یکی از شاگردان دیگه‌ش، در صورتی که قبلا هر دو تا پست رو واعظ طبسی داشت. چون تجربه واعظ طبسی رو داره نمیخواد این زیادی دیگه به قول معروف بالا قدرتمند بشه. بله، به همین دلیل اونجا رو مثلث کردی، در صورتی که علم الهدا و رئیسی رو عضو هیئت امنای حوزه علمیه مشهد کرده. پس ببینید این خامنه ای برای که میخواد با این مهره ها بازی کنه. هر کدوم از اینها در واقع شانس رهبری دارن، ولیکن میبینید تا آخرین لحظه همه باید به نوعی اولا خودشون رو به خامنه ای عرضه کنن، بگه من بهترم، اون بگه من بهترم، این بگه و این درگیری رو بین خود اینا هم میندازه. شما ملاحظه کردید بلا فاصله وقتی که رئیسی مطرح شد، اولین اقدامی که لاریجانی انجام داد این بود که اومد بزنه تو سر رئیسی، او رو از معاون اولیه قوه قضاییه برداشتش و او رو کرد دادستان کل کشور، یعنی جاشو با محسنی اژه‌ای عوض کرد. ولی بیایید تصور کنیم توی فاصله، و چرا اون نمیتونست، ببینید چرا اون نمیتونست دیگه نه دادستان کل کشور باشه و نه معاون اول قوه قضاییه؟ به یک دلیل. ببینید در موقعی که میخواستن اون رو بکنن رهبر، نمیتونه در حالی که زیر دست لاریجانی هست بیاد بشه بالای لاریجانی و بشه رهبر. اصلا همچه چیز خنده داره؟ تا دیروز چرا پذیرفته بودی اصلا بقول معروف رهبری او رو، یا مثلا بالاتری او رو، یا مدیریت او رو؟ بنابراین پایینی ها چرا میپذیرن؟ خامنه ای چرا اینو نکرده بودش رئیس قوه قضاییه؟ او رو کرده بود رئیس قوه قضاییه. پس صلاحیت او بیشتر از این بوده، عملا نقض غرضه. بایستی رئیسی رو هر طور شده از پست دادستانی و همچنین از پست معاون اولیه قوه قضاییه برمی‌داشتن. یعنی خامنه‌ای به این دلیل اینو از اونجا برداشت که بشه وجودش رو یعنی کلاسه بکنه برای اون منظوری که داره زیر هیچ نفوذی نباشه از نظر دقیقاً، چون وگرنه معنی پیدا نمی‌کنه. ببینید حالا
این احتمال هست که در آینده به قول من دوباره اینا جا به جا بشه، چون شرایط متحوله. شما نگاه کنید الان احمدی نژاد دائم دارن میگن، امروزا دارن میگن اگه شرایط اقتضا کنه احمدی نژاد میاد، منتظر شد. چرا؟ اتفاقا راست میگه احمدی نژاد. ببینید بحث سر اینجاست، به نظر من احمدی نژاد داره راست درست میگه. زمانی که خامنه ای به او گفت انتخابات دو قطبی میشه و شرکت نکن، اولا رفسنجانی زنده بود، الان رفسنجانی زنده نیست. این یک، یعنی شرایط کاملا فرق کرده. دو، آقای رئیسی اومده به صحنه انتخابات همین الان دو قطبی شده. احمدی نژاد امروز میتونه بره پیش خامنه ای بگه آقا شما به من گفتین نه یا انتخابات دو قطبی میشه، حالا این بابا اومده که دو قطبی شده که. و فیل هایی که احمدی نژاد هوا خواهد کرد، مطمئنا خواهد کرد، با تیپی که احمدی نژاد داره، این به قول من احتمال میره که او ساکت ننشینه و واکنش نشون بده، به خصوص که احساس میکنه به او اجحاف شده، در حالی که حقشه کاندیدا بشه. میگن آقا نشو، به خاطر اینکه چی؟ میخوام یکی دیگه برنده بشه. بله، و بعدم نه، آقا مثلا مصلحت نظامه که چیه دو قطبی نشه. یه خب آقا اینکه اومده دو قطبی شده که، پس چرا من قربانی بشم؟ اینه که حالا در روزهای آینده باید هفته‌های آینده دید احمدی نژاد چه خواهی براشون ببینید. خب دو موضوع جناب مساقی عزیز. یکی این است که از زمانی که این ماجرای برجام و این چیزا تموم شده، به نظر میاد که پرونده دولت روحانی هم در واقع تمام شده هستش. آیا با شرایطی که در جهان آمدن رؤسای جمهوری مثل ترامپ در دنیا، آیا واقعا این نیروهای سپاه و دیگران دلشون نمیخواسته که حتما یه آدمی بیاد ورای مدل به ظاهر نرم روحانی در مقابل غرب بتونه شمشیر محکمتری از رو ببنده، به این ترتیب سردسته شمشیرداران آوردن؟ احتمالش هست. ببینید سپاه پاسداران پشت رئیسی هستش، باید اینو توجه بهش بکنید. ببینید قاسم سلیمانی پشت اوه، جعفری پشت اوه، از اون طرف شما ببینید رسما محسن رضایی گفته، قالیباف گفته و خیلی راحت همه اینا دارن این موارد رو مطرح میکنن و حتی به صراحت اطلاعیه میدن میگن دولت باید عوض شه. شما ببینید قالیباف میاد اطلاعیه میده که دولت باید عوض شه، یا محسن رضایی همینطور. خب اینا چه نسبتی اصلا دارن؟ اینی که سپاه در واقع نماینده و کاندید اصلیش آقای رئیسی و هدف دارن. ببینید اتفاقا اینها به دنبال نوعی تنش و درگیری هستند و تصور میکنن با این ترتیب این امکان به وجود میاد. ببینید آقای رئیسی اگر انتخاب بشه آیا میتونه از ایران خارج شه؟ بله میتونه بورکینافاسو بره، میتونه بره نمیدونم کشورهای نمیدونم مثلا روسیه هم میتونه بره، ازبکستان و تاجیکستان و ترکمنستان هم میتونه بره. اما میتونه اروپا بیاد؟ خیر. میتونه سازمان ملل بیاد؟ خیر. چون ببینید میترسن، از تبعاتش میترسن، احتمال باز شدن پرونده علیه ایشون موجوده. ببینید تو خیلی از کشورهای اروپایی یا امریکایی میتونه، اینا خودشون میدونن این سازوکار هست. شما ببینید پینوشه وقتی که اومد اینجا یه دونه در واقع قاضی اسپانیایی، یه قاضی در اسپانیا براش تموم کرد، براش تموم کرد. و بعد مشکل با توجه به استقلال قوه قضاییه و بعد میدونید باید چه بهایی داد، چه فشاری تحمل کرد، چه کارهایی کرد تا بلکه با نفوذ و دولت اینا بتونن بالاخره یه کاری بکنن یا بهانه هایی رو بیارن یا وکلایی بیارن. شما ببینید پینوشه فقط تونست باز به توسط به قانون و بیماره نمیدونم حالش خوب میزن، واقعا هم اینطوری بود، واقعا بیمار بود و سنش و بالا بودن کاملا سنش، یعنی میخوام بگم به طور نمادین او دستگیر شده بود. درست. خب این احتمال برای او هم هست با توجه به پرونده هایی که داره و با توجه به شرایطی که امروز در دنیا هست. پس بنابراین اینا باید بشینن تو ایران تکون نخورن و بعد این دستشون رو میبنده. شما بید احمدی نژاد 8 سال 8 بار اومد سازمان ملل ولی این اقدام رو نمیتونه ایشون انجام بده، یا اگر بده ببینید اون کشوری که اینو میپذیره، نه فقط خود اینا، اون کشور باید تو کشور خودش بها بپردازه، باید در ارتباط با مردم خودش بها بپردازه، چون ما که ولکن نخواهیم بود. ببینید
اصولا این بهترین سوژه‌ای که میتونه از ایران خارج بشه همینه. در این سوژه من یادمه یه موقع ما میخواستیم فیلم آنها که گفتن نه رو روش کار میکردیم با نیما سروستانی، ما قبلش چیزی صحبت کردیم که این اعضای هیئت کشدار کدومشون ممکنه بیان خارج کشور. ما هرچی حساب میکردیم نه هیچ کدوم اینه امکان نداره، فقط ممکنه آقای پور محمدی به کشورهای غیر اروپایی بیاد، پس ما بایستی او رو رصد بکنیم سفرهاشو به کشورهای آسیایی، که قبلش قرار بود بیشکک بریم، منتها آخری لحظه فهمیده بودیم گیر کردیم نتونستیم بریم بیشکک، و بعدش او رو در ژاپن در واقع دنبال کردیم. میخوام بگم که این مشکل رو اینا دارن و یعنی باید در همونجا بمونن. خب شایدم تمام این محاسباتی که میکنن و این چیزی که شما در آغازش هم اشاره کردین در آغاز همین پرسش که سپاه دنبال یه تنش هست با دنیا و به این ترتیب این فرمان تنش رو این ممکنه راحت تر بتونه صادر بکنه، ممکنه برایشون اصلا علاقمند این که به کشورهای خارج سفر بکنن، سازمان ملل معاونشون رو بفرستن، هزار کار بکنن، ولی در اونجا داشته باشن که در فرمانده تیر باشه، همونطور که تیر رو در اعدام‌ها فرمانده ده، حالا فرمان جنگ بده. بله نه درست میفهمید، کاملا حق با شماست. بنابراین سپاه پاس، من تصورم اینه که اتفاقا انتخاب آقای حسین زیبایی نژاد، سردار نژاد، به عنوان جانشین سازمان اطلاعات سپاه که امروز در واقع دستگاه امنیتی رو در داخل کشور اینا اداره میکنن، در منطقه دستگاه امنیتی رو یا حتی سیاست خارجی رو سپاه قدس میکنه، حالا در کشورهای اروپایی و دیگر کشورهای آسیایی خب براشون مهم نیست، میتونه وزارت امور خارجه هدایت کنه و یا وزارت اطلاعات اقداماتی رو انجام بده، ولی در هر صورت در داخل کشور اینا دستگاه امنیتی رو اداره میکنن. میتونه حتی این جابجایی ها برای همین روزها باشه و تحرکاتی که ممکنه در روزها یا ماه آینده انجام بدن، چون به نظر من موضوع عادی نیست، یعنی من عادی نمیبینم، وگرنه باید فکر کنیم با یه مش احمق سر کار بریم. میدونید یعنی من هر چی فکر میکنم میبینم خب همونهایی که من تصورم میکنم اونا هم میکنن، چرا باید بیاد در عرصه انتخابات و یک شکست رو بپذیره؟ که ببینید بعضی از دوستان میگن خامنه ای او رو آورده برای اینکه میخوان روحانی رو تضعیف کنن و و و همه، یا برعکس روحانی راحت تر انتخاب بشه. بله اینم گفتش، ولی بیایم تصور کنیم برای رئیسی که مهم این نیست روحانی ضعیف باشه یا نباشه، رئیسی میخواد رهبر شه یا مثلا حداقلش رئیس جمهور شه، الان خب براش اینه، براش مهم این نیست که آقای روحانی رئیس مثلا چقدر میشه، مثلا میشه 51%، نشه یه موقع 60%، یا مثلا مجبور بشه که یک کوتاه بیاد در مقابل خامنه‌ای. پس اینا خواسته آقای در واقع رئیسی نیست، اما میتونه خامنه‌ای او رو جلوی صحنه فرستاده باشه. حالا خامنه‌ای چه چیز در فکر داره اون یه بحثیست جداگانه، چون شما ملاحظه کنید خود خامنه‌ای هم اینجا بازیگره، فقط رئیسی همه چی در دست خودش نیست. خامنه ای ببینید در سال 88 آقای مطهری مصاحبه کردن، میگن از اونجایی که ما مدیریت کشور رو نادرست میدونستیم و شرایط خطرناک میدونستیم، من با جناب اصولگرا رفتم صحبت کردم که بیاییم وحدت کنیم روی ولایتی و ولایتی بشه رئیس جمهور، که مورد استقبالشون قرار گرفت. از اون طرف اومدم با آقای خاتمی صحبت کردم که آقا کشور خطرناکه، ما اونا رو راضیشون کردیم که ولایتی رو بیارن جلو و ولایتی بشه رئیس جمهور. خاتمی گفت اگر واقعا این گونه باشه و ولایتی قرار باشه بیاد، نه من تضمین میکنم نه من بیام و نه میرحسین موسوی. یعنی هر دو جناح توافق کرده بودن روی ولایتی. آقای مطهری میگه ازش پرسیدم پس چرا شما دنبال نکردید در تو که همه موافقت کردن،
گفت متوجه شدم رهبری نظرشون رو احمدی نژاد. شما نگاه کنید به این ترتیب احمدی نژاد رو از صندوق در آورد خامنه ای. این یک. خود میر حسین موسوی وقتی نتایج انتخابات اعلام شده بود و تو اون درگیری ها تو پیامی که داد و به خامنه ای هم اشاره کرد که اگه من میدونستم شما اینقدر مصرید رو انتخاب احمدی نژاد اصلا در انتخابات شرکت نمی کردم. بنابراین همه چیز رو خامنه ای تعیین کرده بود. این بار ولی خامنه ای یه مشکل داره. مشکلش اینه که برگزار کننده ای انتخابات روحانی است. تفاوتش با دور قبل اینه. اما ما تجربه 84 هم داریم که آقای خاتمی انتخابات برگزار میکرد و بعد هم دیدیم که آقای کروبی گفتش که من گرفتم خوابیدم رأیای من چپشون. از اون طرف رفسنجانی گفت به خدا برگزار میکنم. بعد گفتن 110 تا فرمانده سپاه در انتخابات دخالت داشتن که محاکمه شدن و رفسنجانی گفت ازشون بگذرید چون دیگه همه نظامی هم نمیشه 110 تا آدمو بگیریم کنیم زندان یا مجازات کنیم که. بنابراین به نظر من هم خامنه ای باید دید ارادش چیه و هم باید دید که چقدر میتونن در واقع خطشون رو پیش ببرن با توجه به شرایط منطقه، با توجه به خطراتی که اینها میبینن و بالاخره اون چه که در سر اینا میگذره رو به نظر من بایستی دنبال کرد چون هنوز معلوم نیست. درست. و بعد هم بگم خود بازیگران رو تصمیم نهاییشون رو نگرفتن. درسته. جناب مصداقی چون ما یه 5-6 دقیقه به پایان مونده، من از اول برنامه نخواستم این پرسش رو داشته باشیم، گفتم پایان بخش برنامه. وقتی که بی تردید شما این همه سال در مورد مسئله رئیسی و هیئت مرگ و اینا صحبت کردیم، برای خودتون یک چیز روشنه. بنده با شما صحبت کردم، من میدانم، ولی با توجه به تمام این که نسل جدیدی میاد که میره میخواد رأی بده، از اون سو کسانی که اصلا اومدن مردم رو به یه نوع کرختی سیاسی رسوندن در مورد کشتار 67، حد همین خارج از کشور در همین تلویزیون ها انواع آدم ها اومدن در نه این تلویزیون، منظورم انواع تلویزیون های خارج از کشور اومدن گفتن آقا چیکار داری، یه اتفاقی افتاده تو 67 تموم شده. من دلم میخواد اگه ممکنه تو این 5-6 دقیقه شما در موردش این شخصیت ابراهیم رئیسی به عنوان یکی از اعضای اون هیئت مرگ صحبت کنین، برای کسانی که این چهره رو میبینن، چهره آرایش شده، ترتمیز شده ای که ممکن است با یک چهره قاتلی که در جا امضا میکرد اعدام کنید فاصله گرفته باشه. ببینید ایشون سابقه بسیار بسیار سیاهی داره. ببینید در حالی که ایشون 21 ساله بود در سال 60 هم دادستان کرج بود، در آن واحد دادستان همدان هم بود، یعنی یه پاش اینجا بود یه پاش اونجا بود. و میدونید همدان هم بسیار مهم بود و کرج بسیار مهمه به خاطر اینکه بسیار از کارخانجات صنعتی در اونجا قرار داره و درست نزدیک تهران، جمعیت سرریز تهران در اونجاست و خب این نشون دهنده اهمیت داستان بود. و بعدم میدونید پرونده به اصطلاح نخست وزیر، انفجار نخست وزیری ایشون دنبال میکرد، اون پرونده سازی که کردن برای جناح مقابلشون که سازمان مجاهدین انقلاب اسلامی بود و پاپوشی که درست کرده بودن برای امثال نبوی و اینها. و خب میدونید تقی محمدی رو با در زندان کشتن. اتفاقا بازجوی تقی محمدی که اطلاعات نخست وزیری بود، بعد کاردار ایران در افغانستان بود، بازجوش محسنی اژه‌ای بود. یه پرونده لاجوردی و ایشون آقای رئیسی و با سربازجویی محسنی اژه‌ای که اون موقع بازجو شکنجه‌گر بود، اینا درست کردن برای اینکه عده‌ای رو دستگیر کردن از خودشون، نزدیکای خودشون، و اینا رو بردن زیر شکنجه که آقا شما نخست وزیری رو منفجر کردید یا تو این توطئه شرکت داشتید. منظور می‌خوام این همچین سوابقی داره. ولی در کشتار 67 من چند مورد خدمتتون بگم. ببینید ما در زندان گوهردشت بودیم، توی بند ما خب بچه های تهران بودیم یا متهمین تهران بودیم، تو بند ما متهمین کرج هم بودن. ببینید ما تو دادگاه که میرفتیم متهمین کرج تو بند ما بودن، تو اتاق ما بودن، هم بند و هم سلول بودیم. اما به محض اینکه دادگاه متهمین کرج میشد، ببینید شرایط برای بچه های کرج به مراتب بدتر از ما میشد.
و قتل عامی که از کرجی ها کردن به نسبت بیشتر از مایی بود که بچه تهران بودیم یا متهمین تهران بودیم. چه به یک دلیل، برای اینکه تو هیئت رئیسی قبلا داستان کرج بود، این بچه ها رو میشناخت. یک. دو، مهدی نادری فر دادستان بود که بعدها معاون دادستان کرج تو هیئت شرکت میکرد، بعدها شد معاون امیر رئیسی سازمان بازرسی کل کشور و بعدم در چند سال پیش هم از سرطان فوت کرد. و بعد فاتح بود که مسئول اطلاعات بود. ببینید، پس برابری نادری فر و فاتح و این رئیسی، بچه های کرج که میخواستن اعدام کنن اینا وارد میشدن، چون اینا بیشتر میشناختن، اینا دونه به دونه میشناختن و عملا شناخت هیئت از ما بچه های تهران بسیار بسیار کمتر بود. کار برای بچه های کرج بسیار به مراتب سختتر میشد و برای همین قتل عام بچه های کرج که با ما توی بند بودن در واقع بسیار بیرحمانه تر. این یک. بگم مسئله دوم، من خودم این رئیسی رو تو اون روزها میدیدم، از زیر چشمبند میدیدم. ببین، من چشمبندم یه لنگ بود، از پشت لنگ تقریبا همه جا رو به راحتی و به خوبی میدیدم. کسانی که میبردن برای کشتار، برای قتل عام به سالن آمفی‌تئاتر یا حسینیه اصلی زندان، بچه ها وقتی که میبردنشون توی بند منتهی به حسینیه، اونجا بهشون ابلاغ میکردن حکم اعدام. بچه ها خب تو جیبشون پول داشتن، چون هر کی از بند خارج میشد یه مقدار صندوق بند، چون ما پولامون جمعی بود، بهشون پول میداد که خب افراد پول تو جیبشون بود، معلوم نیست کجا میرن حالا پول داشته باشن. من خودم دیدم، اصلا از اینجا فهمیدم کشتار داره صورت میگیره، که دیدم یک پاسداری داره میاد، کیسه دستش پلاستیک بود، سفید رنگ بود، تو این پلاستیکه توش پول بود و ساعت بود. از اونجا بود، یکی از نشانه هایی که من متوجهم بچه ها رو اعدام میکنن همین بود که بچه ها پول بچه ها رو گرفته بودن و ساعت و یا محتویات جیبشون که تو کیسه بود میآورد. من دیدم این رئیسی نشسته بود، پولا جلوش بود، این پولای خورد که پاره کردن بچه ها. این از قیزش، چون فهمیده بود اونها این پولا رو پاره کردن که اینا نتونن استفاده کنن. این نشسته بود، این پول که اینجوری جلوش بود رو میز نشسته بود، اینا رو باید همینجوری با قیز اینا رو بیشتر پاره میکرد. یا من یادم خود رئیسی مطرح میکرد، میگفتش که ببین، ما به دستور امام، البته از روز 21-22 بهمن به بعد، 21-22 مرداد به بعد که تقریبا دیگه اواخر کشتار داشتیم میرسیدیم، دیگه علنی شده بود، مثل روزهای اول نبود هیئت عفو میخوان عفو بدن بیا برو اینا، ای حرفو آیا عفو میخوای یا نمیخوای. میگفتم ببینید، فرمان امامه، میخوایم در زندان رو ببندیم، یا اینوری یا اونوری. خب حالا داستانشون هم یا اینوری یا اونوری اون موقع چی بود؟ همکاری اطلاعاتی میخواستن، نه اینکه بیا نمیدونم انزجار بده بیوگو فلان، بحثشون این بود. ولی نکته جالبش این بود که در واقع نه اینکه زندانی سیاسی نمیخوایم، میخواستن صورت مسئله رو پاک کنن، که در واقع صورت مسئله رو تو اون برهه پاک کردن تا حدودی. اینه که رئیسی، خب میدونید، هر بعد از هر دسته‌ای که اعدام میکردن جشن میگرفتن، تو راهرو مرگ هم جشن میگرفتن، شیرینی میدادن، نوخامه‌ای به خودشون، نوخامه‌ای میدادن و نوخامه‌ای میخوردن. و یکی از اعضای هیئت همیشه، حداقل یک نفر میرفت توی حسینیه، جایی که بچه ها رو دار می زدن. من رئیسی رو دیدم میرفت، اشراقی رو دیدم میرفت، نیری رو ندیدم بره، ولی اینا رو همه رو دیدم که میرفتن توی در واقع هنگام دار زدن هم خودشون میرفتن اونجا و حضور داشتن. پور محمدی رو چون اون موقع به اسم نمیشناختم در اون دوران، چون خب اطلاعاتی بود، من اون موقع نمیشناختمش به اسم، یادم نیست میرفت یا نمیرفت، چون خب چهرهای متفاوتی میرفتن. اینا رو میشناختم، اینا رو میدونستم وقتی میرفت میدیدم، میشناختمش، برای همین اسم پور محمدی رو نیاوردم، برای که دروغ نگفته باشم. ولی که همه کسانی که در هیئت بودن یا در زندان بودن یا در مراکز مختلف زندان کار میکردن، بلا استثناء می رفتن در زمان اعدام لگد می زدن تو سینه بچه ها که از روی سکو
یا اونجایی که اینا رو قرار داده بودنشون تو سالن آمفی‌تئاتر زندان بیفتن پایین و خفه بشن، چون دارم به اون شکل نیست که زیر پا خالی میشه و اون دار سنتی، بلکه بیشتر خفگی است و زجر بیشتر. بنابراین این رو میخوام خدمتتون بگم، رئیسی و دیگر اعضای هیئت همراه با پاسداران میرفتن توی اونجا و بیرحمی رو از حد میگذروندن. شما اگر اون روز تو اون روزها توی راهرو مرگ میبودید میفهمیدید من چی دارم میگم. ببینید کسایی که مثلا ناراحتی های جسمی داشتن، ناراحتی روحی داشتن، فلج بود، فلج قطع نخایی رو بردن اعدام کردن، فلج مادرزاد رو بردن اعدام کردن، بیمار رو بردن اعدام کردن، رو برانکارد بردن اعدام کردن، در همون کشتارش هستن، احکامش رو همین رئیسی میداد. نگاه نکنید اون چیزایی که با آیت الله منتظری میکرد، تماما دروغ میگن. تمام گزارشی که اعضای هیئت کشتار سال 67 به آیت الله منتظری میگن و همون گزارش هم نشان دهنده شقاوت و بیرحمی این آدم هاست، همه اون گزارش دروغه. هر اون چی که ادعا میکنن دروغه. در نهایت بیرحمی کار میکردن، در نهایت شقاوت کار میکردن و هیچ زشتی و پلیدی نبود که حتی در اون روزها به کار نبرن. اینه که رئیسی به عنوان یک جنایتکار علیه بشریت، کسی که تا مرفق دست به خون داره، میدونید خمینی ازش راضی بود. بعد از کشتار در پاییز سال 67 خمینی یه حکم داد به رئیسی و نیری، این دوتا رو یه هیئت ویژه کرد بالا سر شورای عالی قضایی و اینها رو به شهرستان ها فرستاد، به درود، به تنکابون، به سمنان، به کشورهای مختلف فرستاد، برای اینکه اونجا بیرحمی از حد بگذرونن. همدان نمیدونم سر بریدن گذاشتن، با شمشیر سر بریدن گذاشتن روی مقبره ابوعلی سینا. تو درود ببینید چرا خمینی گفت احکام خدا تو زمین مونده و بعد شورای عالی قضایی اعتراض داشت. در هر صورت خمینی اعمال قدرت کرد و اونا هم که مشتی بلا قربانگو بودن خیلی نمیزن میکنم، ولی منظورم اینه میگم از اونجا بود رئیسی در کشتار 67 و بعد در این هیئت خمینی خودش رو نشون داد و عرضه کرد و بعدش هم رفت در کلاس های خامنه‌ای. خب سپاسگزارم جناب مستاقی، بیش از ساعت‌ها در این مورد صحبت کرد، به پایان برنامه هم رسیدیم. به هر حال شخصیت این کسی که جمنا به عنوان رئیس جمهور آینده داره تعیین میکنه و احتمالاً رهبری آینده رو به ما شناسوندین بیشتر و بیشتر مانند همیشه. سپاسگزار و روزگارتون خوش. ممنون از شما همچنین از بینندگان عزیز.